امشب در 24 رئیس جمهوری آمریکا در عربستان. مشت به جای دست دادن، دیدار بایدن و محمد بن سلمان بعد از چند سال سردی روابط. Jamal Khashoggi, will you apologize to his family, sir? سایه سنگین قتل جمال خاشقچی بر رابطه آمریکا و عربستان سعودی. خبرنگارها از بن سلمان خواستند پاسخگو باشه. تاکید بایدن بر راه حل دو دولت برای فلسطین و اسرائیل. محمود عباس گفته آیا وقتش نرسیده که اشغال به پایان برسه؟ و همزمان با سفر بایدن به منطقه، جمهوری اسلامی از شناورهایی با امکان پرتاب پهپاد رونمایی کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. 3:30 بعد از ظهر اینجا در واشنگتن و 10:30 شب در جده عربستانی، جایی که از ساعتی پیش گفتگوهای جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا با محمد بن سلمان ولیعهد عربستان شروع شده. مردی که سرویس‌های اطلاعاتی آمریکا او رو مسئول قتل جمال خاشقچی، روزنامه‌نگار واشنگتن پست میدونن. در شروع دیدار رهبران دو کشور، پیتر الکساندر خبرنگار NBC با فریاد از محمد بن سلمان پرسید آیا برای قتل جمال خاشقچی عذرخواهی میکنه؟ پاسخ ولیعهد عربستان پوزخند بود. آرش علی خبرنگار ما از جده با ماست. آرش، آقای بایدن بارها قبل از این دیدار گفته بودش که دلیل اینکه به عربستان سعودی داره میره صرفاً دیدار با محمد بن سلمان نیست، بلکه او در حاشیه یک اجلاس منطقه‌ای در اونجا حضور داره. بارها گفته بودش که عربستان سعودی به خاطر کشتن جمال خاشقچی یک دولت مطرود هست، اما آنچه که به نظر میاد تمام این حرفا توف سربالا بود. اینطور نیست؟ خب بالاخره آقای بایدن باید یک توضیح میداد درباره چرخش 180 درجه خودش از زمانی که کارزار انتخاباتی شروع کرد و گفت عربستان سعودی یک کشوریه که منزوی است تا الانی که ما به جایی رسیدیم که به خاطر حمله روسیه به اوکراین و کمبود نفت در بازار جهانی انقدر قیمت‌ها جهش پیدا کرده که مصرف کنندگان آمریکایی تقریبا 2 برابر بیشتر از اون چیزی که زمانی که آقای بایدن به مقام ریاست جمهوری رسید دارن پول میدن برای اینکه بنزین بخرن و همین فشار زیادی به دولت بایدن آورده، تورم رو در آمریکا بیشتر کرده، باعث شده نارضایتی‌ها در کنگره آمریکا از ایشون بیشتر باشه و همچنین متحدین اروپایی آمریکا هم از این قضیه ناراضی باشن. و اون چیزی که مطبوعات آمریکایی میگوین حداقل این است که بخش مهمی از سفر جو بایدن به عربستان سعودی برای این است که سعی کنه که تولید نفت رو افزایش بده عربستان سعودی، حداقل کمک کنه که اوپک تولید نفت رو افزایش بده. اما فرداد در حالی که این ملاقات هنوز داره صورت میگیره، گفته میشه در پایان اون بیانیه قرار منتشر بشه، بخشی از اون قرار این باشه که عربستان سعودی متحد بشه، حداقل به طور لفظی، و قول بده که بخشی از این افزایش تولید به عهده بگیره. کارشناسان میگن معلوم نیست این افزایش تولید کی اتفاق بیفته. ممکنه عربستان سعودی الان بگه که میخواد افزایش تولید بده، اما اون چیزی که کارشناسان میگن اینه که الان عربستان همینجاش هم تقریبا روی سقف تولید خودش هست. ممکنه چندی ماه طول بکشه که بخواد این قضیه اتفاق بیفته. بخش دیگری از این بیانیه بدون که اسمی از ایران ببره به مسئله برق در عراق اشاره میکنه و اینکه امریکا و عربستان کمک خواهند کرد که عراق عضو فعالتری از شورای همکاری خلیج فارس بشه و نیروگاه‌های عراق به نیروگاه‌های شورای همکاری خلیج فارس به نوعی گره بخوره، برای اینکه احتمالاً به جای که عراق بخواد از جمهوری اسلامی برق بخره، بیاد و از شورای همکاری خلیج فارس برق بخره و چند بند دیگر در مورد انرژی های پاک، در مورد گسترش زیرساخت‌های اینترنت نسل 5 و 6 و فعالیت هایی که مربوط به بخش صنعت هست، مربوط به بخش بهداشت هست، کمک هایی که ایالات متحده قراره به عربستان بکنه در زمینه اینکه بخواد با بیماری های واگیردار آینده مقابله کنه و این بیانیه‌ای که بهش اشاره کردی که جزئیاتش از ظهر کم و بیش در دست خبرنگاران بود، اما خواسته بودن تا قبل از پایان اجلاس کسی اون رو منتشر نکنه، کلیتش رو که به نظر میاد وقتی میخونی چیز چندان دندانگیری من درش ندیدم. آیا تو هم همین برداشت رو داری؟
ببین بالاخره یک بیانیه باید منتشر میشد در این زمینه. باید توجه داشته باشیم که الان آقای بایدن در خونه وضعیت خیلی خوبی نداره. در آن از هر 10 آمریکایی 9 نفر فکر میکنه که کشور به سمت اشتباهی پیش میره. در خود حزب دموکرات انتقادها از دولت بایدن بالا گرفته. در شبکه CNN دیدیم در برنامه جک تاپر که اومدن و صحبت کردن راجع به که در حزب دموکرات حتی الان دموکرات‌ها ناراضی هستن از آقای بایدن و جزو رای دهندگانی که زیر 30 سال هستند در حزب دموکرات. اون چیزی که آقای جک تاپر گفت اینه که تقریبا نزدیک 2.5% رای دهندگان زیر 30 سال آمریکایی میخواهند که جو بایدن دوباره کاندیدا شه. دوباره تکرار میکنم، تقریبا 2.5% رای دهندگان آمریکایی میخواهند که رای دهندگان دموکرات زیر 30 سال میخواهند جو بایدن دوباره انتخاب بشه. خب عربستانی ها هم این رو میبینن، این اطلاعات رو میبینن و میبینن که دولت بایدن ضعیف هست و داره تحلیل میره. امروز هم وزیر سابق اطلاعات عربستان مصاحبه انجام داد با شبکه CNBC و در اون گفتش که جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا یک رئیس جمهوری تحلیل رفته. همین هم خب باعث میشه که به قول تو الان در این بیانیه‌ای که مشترکی داره منتشر میشه چیز آنچنان دندانگیری نباشه و صفحه پشت صفحه فقط به مسائلی پرداخته بشه که خیلی از نظر مطبوعات و از نظر حتی مردم عادی ممکن اهمیت آنچنانی نداشته باشه. آرش جالب هستش همین الان که داشتی صحبت می‌کردی تصاویر لحظه اول دیدار جو بایدن و محمد بن سلمان رو داشتیم می‌دیدیم که به جای دست دادن با هم مشت نمیدونم حالا معادل فارسیشو چی باید بود، مشت دادن به هم دیگه. ولی در این حال همین الان که داریم صحبت می‌کنیم یه 10-20 دقیقه پیش مصطفی کاظمی نخست وزیر عراق وارد عربستان شده. تصاویرش رو رسانه‌های عربستانی دارن منتشر می‌کنن و همدیگه رو در آغوش گرفتند و خیلی از نزدیک دارن با هم خوشوبش می‌کنن و حتی محمد بن سلمان به خود فرودگاه جده هم رفت، برخلاف کاری که برای رئیس جمهوری آمریکا نکرد. درست. البته خب موقعی که آقای بایدن وارد فرودگاه جده شد خیلی هوا گرم بود و واقعا من مثلا خودم هم یه خورده رفتم بیرون، واقعا پیرنم به تنم چسبید انقدر که شرجیست و هوا گرم است. میشه تصور کرد که برای آقای بایدن 79 ساله این قضیه خیلی سخت‌تر میتونه باشه. بنابراین مراسم استقبالش خیلی ساده بود. خیلی سریع اومدن صحبت کردن و سریع سوار ماشین شدن و اومدن به کاخ و سعی کردن اونجا ادامه بدن. ولی همونجور که تو گفتی محمد بن سلمان الان در واقع میزبان نخست وزیر عراق الکاظمی بود، او رو به گرمی ازش استقبال کرد. همینطور از رئیس جمهوری مصر آقای السیسی هم استقبال کرد و قرار است رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن با هر دو اینها فردا ملاقات‌های جداگانه‌ای داشته باشه. بخشی از تلاش‌هایی که داره ایالات متحده انجام میده برای این است که هر چقدر میتونه عراق رو از زیر نفوذ جمهوری اسلامی خارج کنه و نزدیک کنه به عربستان سعودی. حداقل از لحاظ اقتصادی اون چیزی که دولت بایدن میخواد و دولت الکاظمی هم با اینکه نمیخواد روابطش با جمهوری اسلامی سرد بشه خیلی هم علاقه نداره که روابطش با جمهوری اسلامی بخواد بیشتر بکنه. اگر این اتفاق بیفته میتونه یک دستاوردی باشه برای عربستان سعودی بیشتر از اینکه برای آمریکایی ها باشه و از اونجا میشه شاید فکر کرد که باعث بشه که یک جوری رابطه این دو کشور توش اعتماد به وجود بیاد و به قول تو حالا به جایی برسه که حالا در نهایت به جایی که بخوایم ببینیم مشت میزنن به هم دیگه آقای بایدن و محمد بن سلمان یه جایی همدیگه رو بالاخره در آغوش بکشن. حرف از این شد که رئیس جمهوری آمریکا پیشتر گفته بود که هدفش از سفر به عربستان صرفاً دیدن محمد بن سلمان نیست. اتفاقا میخوام همون تیکه‌ای که این حرف رو در حیات کاخ سفید به خبرنگاران زد رو پخش بکنیم و بعد برمیگردیم. من قرار نیست با محمد بن سلمان ملاقات کنم. من به یک جلسه بین‌المللی میرم که اونم بخشی از اون خواهد بود. آرش علایی همچنان از جده با ما هست. آرش چه میدونیم در مورد ادامه سفر او؟ چه نکات دیگری است که احتمالاً در ادامه سفر قرار هست با سعودی ها در میان بذاره؟ ببخشید من نصف سوالت نشیدم، اگه بتونی تکرار کنی. عرض کردم در ادامه برنامه دیدار او از پادشاهی عربستان سعودی چه برنامه‌هایی داره رئیس جمهور آمریکا؟
ببین برنامه‌اش بسیار فشرده است. امروز که اومد و هنوز هم در ملاقات‌های پی در پی الان با مقامات سعودی است و حالا قرار هم هست که به زودی جلوی دوربین‌ها ظاهر شن و بخوان بیانیه مشترکشون رو بخونن و احتمالاً حالا دست بدن با هم دیگه. فردا از ساعت 10 صبح به وقت محلی آقای بایدن ملاقات‌ها شروع میشه. قراره همونجور گفتم با نخست وزیر عراق ملاقات کنه، با رئیس جمهور مصر قرار ملاقات کنه، با شورای همکاری خلیج فارس قرار بشینه دور یک میز و در جلسه‌شون شرکت کنه. و اون چیزی بود که آقای بایدن الان داشت بهش اشاره می‌کرد که من دارم میرم یک جلسه بین‌المللی و بعد از اون هم رئیس جمهوری آمریکا بعد از ظهر اگر اشتباه نکنم ساعت 4:30 یا 5:30 به وقت محلی، الان دقیقاً ساعتش خاطرم نیست، قرار ترک کنه جده رو و قرار برگرده به ایالات متحده. ممکنه بخش دیگری از در واقع مقامات ارشد کاخ سفید اینجا بمونن برای اینکه بخوان یه سری از ریزکاری‌های توافق خودشون رو با عربستانی‌ها محکم بکنن و در نهایت هم تیم خبرنگاران کاخ سفید قرار است که یک شنبه صبح زود جده رو به مقصد فرودگاه بنگوریون در اسرائیل و پس از اونم فرودگاه دالاس در ویرجینیا ترک کنه. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در جده. تصاویری هم که در گوشه صفحه می‌دیدید مربوط است به همین آمدن نخست وزیر عراق آقای مصطفی کاظمی در فرودگاه جده و استقبال گرم محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی در این فرودگاه از او. ممنونم از تو آرش علی. پیش از رفتن جو بایدن به جده، عربستان سعودی اعلام کرد حریم هواییش به روی همه خطوط هوایی که مقررات عربستان را رعایت کنند باز میکنه. به گفته منابع آمریکایی با این تصمیم عربستان به زودی شرکت‌های هواپیمایی اسرائیل اجازه این رو پیدا میکنن که زائران مسلمان این کشور رو به مراسم حج ببرن. امروز یه روز تاریخیه. بعد از مدت‌ها رایزنی و دیپلماسی پشت پرده با عربستان سعودی و آمریکا، حریم هوایی عربستان از حالا به روی خطوط هوایی اسرائیل باز خواهد شد. من می‌خوام از رئیس جمهور بایدن به خاطر سفرش به اینجا و تعهدات و توافق‌هایی که کردیم تشکر کنم. برای رئیس جمهور بایدن در جده آرزوی موفقیت می‌کنم. پیش از پایان بازدید بایدن از اسرائیل، این کشور با اصول توافق میان مصر و عربستان بر سر جزایر تیران و صنافیر موافقت کرد. بر اساس توافق‌های قبلی انتقال این دو جزیره از مصر به عربستان بدون توافق اسرائیل امکان پذیر نبود. حسن هاشمیان، تحلیلگر و کارشناس جهان عرب، اینجا در استودیو با ماست و همکارم سمیرا قرایی هم از سوی دیگر همین استودیو به ما پیوسته. آقای هاشمیان، میخوام با این سوال ازتون شروع بکنم که خیلی ها از آقای بایدن انتقاد میکردن به خاطر سفرش به عربستان سعودی با توجه به حرفایی که در مورد محمد بن سلمان و وضعیت عربستان سعودی زده بود. اما به نظر میاد که علیرغم همه این هزینه‌ای که رئیس جمهور آمریکا پذیرفته که پرداخت بکنه، روابط همچنان هنوز اون گرمی رو که خیلی ها شاید انتظار داشتن نداره. کاملا درسته، اون گرمی رو نداره و اینو میشه شکل روبرو شدن بن سلمان با بایدن فهمید و در واقع اونو دید. مسئله دیگه هم هست، من اعتقاد دارم که آقای بایدن برای خودش مشکل ایجاد میکنه زمانی که گفت من در یک کنفرانس بین المللی یا یک جمع بین المللی دیدار خواهم کرد و با بن سلمان به شکل شخصی دیدار نخواهم کرد. اون میدونست که دیدار با ملک سلمان یک دیدار تشریفاتیه. ملک سلمان اوایل همین ماه میلادی از بیمارستان آمد بیرون. حتی موقعی که نخست وزیر عراق سفر کرد به سعودی، ایشون نتونست باش دیدار کنه و سفرش در واقع به عقب افتاد. بنابراین تمام این وضعیت ها رو آقای بایدن میدونه. الانش هم آقای بایدن با این بیانیه که صادر کرده باز هم داره اشتباه میکنه، چون که کارهایی که با سعودی ها باید انجام بشه در سطح بسیار بسیار بزرگی. خود آقای جک سلیوان گفته که ما میخوایم توازن رو در منطقه برگردیم. سوال اصلی این که توازن با کی؟ طبیعتاً با جمهوری اسلامیه. طبیعتاً این توازن هم در سطح اقتصادی یا تجاری نیست. در واقع اقتصاد سعودی با اقتصاد جمهوری اسلامی قابل مقایسه نیست. اقتصاد 1000 میلیارد دلاری با اقتصادی که ایران داره حدود 4 الی 5% منفی، در واقع اینا قابل مقایسه نیست. بنابراین توازن
امنیتی و نظامیه. اون مشکلاتی که قبلا در راه موضوع امنیت و نظامی بوده الان برطرف میشه و آقای بایدن مجبور اینها رو برطرف کنه و بعد دوباره میاد و میگه که ما در واقع با ملک سلمان دیدار میکنیم. این هم در آینده برای خود آقای بایدن مشکلی ایجاد میکنه چون که 3 ماه 4 ماه دیگه خودتون میدونین که اینجا انتخابات و احتمال اینکه حزب دموکرات شکست بخوره خیلی زیاده. بنابراین بهترین کاری که آقای بایدن میتونست انجام بده این که سر قضیه قاشقچی و سر قضیه بازگشت توازن و منطقه خیلی سریع با آمریکایی ها صحبت کنه. در آمریکا شما دقیقاً میدونید که اونایی که افکار عمومی رو میسازن خود مردم عادی آمریکا نیستن. مردم عادی اصلا نمیدونن قاشقچی کیه. اونایی که افکار عمومی رو در آمریکا میسازن یکی مطبوعات آمریکاست و یکی think tank هایی که در داخل آمریکا هستن، اتاقهای فکری که در داخل آمریکا هستن. بنابراین آقای بایدن برای این کار با توجه به جنگ اوکراین بایستی زمینه‌ها رو در مطبوعات و در think tank ها اینها رو ایجاد میکنه. ایشون ایجاد نکردن، آمدن یه مسئله که غیر واقعیه که با بن سلمان دیدار نخواهد کرد رو مطرح کرد. الان هم دوباره با این بیانیه که صادر کرده دوباره همون اشتباه رو داره تکرار میکنه. سمیرا، آقای هاشمیان به درستی اشاره کرد که بالاخره مطبوعات نقش بزرگی در انعکاس این اتفاق وحشتناکی که عربستان سعودی بر سر جمال خاشقچی آورد داشتند. در خود این سفر هم سایه سنگینی داشته موضوع آقای جمال خاشقچی و خبرنگاران با اینکه قرار بر این نبود که سوال بپرسن ولی با فریاد از ولیعهد عربستان سعودی در مورد اینکه آیا میخواد عذرخواهی کنه به خاطر این قتل یا نه پرسیدن. فردا در مجموع رسانه‌های آمریکایی این چند روز تمام توجه خودشون رو معطوف به این کرده بودند که دیدار محمد بن سلمان و جو بایدن چگونه انجام خواهد شد. در جزئیات بسیار ریزی دقیق شده بودند. همین نحوه دست دادن، همین نحوه استقبال کردن از بایدن در واقع نقطه عطف این سفر، درامای این سفر رو رسانه‌ها دیدار بایدن با محمد بن سلمان تعریف کرده بودند و از زمانی که این دیدار انجام شده هم رسانه‌های آمریکا و شبکه‌های اجتماعی پر شده از اینکه استقبال چگونه صورت گرفت و این مشتی که برای خوشوبش به هم دادند چه تعبیری داره. به عنوان مثال آدام شیف که نماینده دموکرات مجلس نمایندگان آمریکاست از ایالت کالیفرنیا توییتی کرده در این رابطه و میگه که همین مشت، همین خوشوبش مشتی نشون میده که یک دیکتاتور صاحب نفت دست خودش رو گذاشته روی گلوی سیاست خارجی آمریکا و داره فشار میده و همین مشت از هزاران کلمه گویاتر بود. ادوارد اسنودن که کارمند سابق سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا هم هست یک توییتی کرده در این رابطه و میگه آقای بایدن با این کاری که کرد خاطره و یاد جمال خاشقچی رو دفن کرد. واکنش‌ها بسیار زیاد بوده، بسیار دقیق شدن رسانه‌ها روی این استقبال که برخوردی که با محمد بن سلمان بوده و پیش از اون استقبالی که از آقای بایدن صورت گرفت. امیر مکه خالد فیصل آل سعود به استقبال آقای بایدن رفته بود. بسیاری از رسانه‌ها مقایسه کردند که چقدر شبیه استقبالی بود که از اوباما شد. اوباما هم امیر ریاض به استقبالش رفت در فرودگاه و در اون زمان ملک سلمان پذیرای تعدادی از رهبران جهان عرب بود. نظیر همین اتفاق همین کشورهای شورای همکاری‌های خلیج فارس که اون در زمان اوباما اون دیدار ملک سلمان با اون رهبران رو اینها به شکل تلویزیونی پخش کرده بودند و اوباما تنها به فرودگاه آمده بود. خیلی مقایسه انجام شده، خیلی تمرکز شده و خب بسیاری هم معتقدند که آقای بایدن پا گذاشته روی ارزش‌های خودش با این اقدامی که انجام داده و تک و توک هستن مقالاتی که از این صحبت می‌کنند که آقای بایدن متوجه وضعیت کنونی هست و اون چیزی که برای خودش عزیز هست که حقوق بشر هست اون رو فدای این کرده که ببینه منافع آمریکا چه هست. این مقالات رو هم فردا در رسانه‌ها میشه دید. آقای هاشمیان، محمد بن سلمان در پاسخ خبرنگار MBC که همین الان هم تصویرش رو داریم می‌بینیم موقعی که پرسید آیا عذرخواهی می‌کنی در مورد قتل جمال خاشقچی با پوزخند به او در واقع به شکل غیر مستقیم جواب داد. اما شاید پوزخندی که خیلی های دیگر در جهان دارن میزنن به این ادعای ایالات متحده آمریکا هستش که پیگیر حقوق بشر هست، پیگیر
قتل جمال خاشقچی است. وقتی می‌بینن که رئیس جمهوری آمریکا که بارها در این مورد حرف زده وقتی که بحث پول و نفت میشه حاضر بره، حالا دست نمیده ولی بالاخره میره و هم صحبت میشه با محمد بن سلمان. این پوزخند محمد بن سلمان اصلا قابل قبول نیست، به خصوص برای فرهنگ‌های اروپایی یا آمریکایی که موضوع دموکراسی و حقوق بشر در اون مطرحه. منتها اینم باید در نظر گرفت که قتل آقای قاشقچی جنایت بزرگ بود. منتها بایستی به یه مسئله اشاره کرد که افرادی که اینجا از سعودی انتقاد میکنن مثل آقای برنی ساندرز، آقای کریس مورفی، من یه بار ندیدم که اسم روح الله زم رو بیارن. یه بار من ندیدم که افرادی که در سال 96 1500 نفر کشته شدن در مورد اینها در واقع موضع گیری کنن. ولی ببینید ایران دشمن ایالات متحده است، یعنی هم پیمان که با آمریکا نیست، ولی عربستان سعودی به عنوان یک متحد ایالات متحده آمریکا هست و آمریکا میخواد که بگه من ارزش‌هامو در مورد دوستانم هم رعایت میکنم دیگه. یعنی یک تناقضی رو شما اینجا میبینید که وقتی کوبا باشه، وقتی ایران باشه، وقتی ونزوئلا باشه به درستی در مورد نقض حقوق بشر و دموکراسی صحبت میکنن، اما اگر نفتشون سرازیر بشه به آمریکا و حرفی علیه آمریکا نزنن، متحد آمریکا باشن مثل عربستان سعودی، همه اینها به نظر میاد که قابل چشم‌پوشیه. حرف شما کاملا درسته، ولی سعودی متحد آمریکا در حقوق بشر نیست. نظام سعودی یک نظام قبیله گرای سنتیه. سعودی متحد آمریکا در زمینه نفت، در زمینه امنیت، در زمینه استراتژی‌های منطقه‌ای و جهانیه و در این زمینه هم باشه آقای بایدن صحبت کنه و بگه و متمرکز بشه بر این مسائل که ما با سعودی ها در این زمینه کار میکنیم، ما با سعودی ها در زمینه حقوق بشر کار نمی کنیم. اما اون افرادی که اینجا در آمریکا در واقع مته به خشخاش میدن بر سر قضیه قاشقچی، اینها به عنوان یک انسان و به عنوان یک پنجره‌ای به حقوق بشر دارن صحبت میکنن. من از آقای برنی ساندرز میخوام که در مورد زنایی که الان در ایران دارن کتک میخورن به خاطر اونم لباسشون در مورد اونها اظهار نظر کنه، یا آقای کریس مورفی بیاد در مورد این مسائل اظهار و هزاران مسئله. شما می‌بینید وضع خبرنگاران در ایران به چه صورتی. بنابراین این را بایستی از همدیگه تفکیک کرد. آقای بایدن بایستی خیلی صریح بگه که آقا ما به خاطر منافع آمریکا، به خاطر جنگ اوکراین داریم به سعودی میریم و آقای محمد بن سلمان الان همه کاره سعودی است. وجود آقای ملک سلمان وجود تشریفاتی در سعودی، دیدین که فقط آمد استقبال کرد و بعد رفت و تمام جلسات بعدی با محمد بن سلمان انجام شد. بنابراین این حقایق به نظر من اگه گفته بشه اون ضررهاش کمتره تا اینکه بگه من با بن سلمان دیدار نمی‌کنم و بعد بره دیدار بکنم. ممنونم از شما حسن هاشمیان، تحلیلگر مسائل جهان عرب اینجا در استودیو با ما و همینطور همکارم سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی. جو بایدن در سومین روز سفرش به خاورمیانه با محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی هم دیدار کرده. بایدن گفته واشنگتن همچنان به راه حل دو دولت برای حل اختلاف فلسطینی‌ها و اسرائیل متحده. محمود عباس هم گفته آیا وقتش نرسیده که اشغال به پایان برسه؟ عباس گفته ممکنه که فرصت برای راه حل دو دولت همچنان در دسترس باشه، اما برای مدت طولانی باقی نمیمونه. بایدن در این سفر پیشنهاد جدیدی برای احیای مذاکرات صلح بین اسرائیلی‌ها و فلسطینی‌ها ارائه نکرده، اما گفته که برای توقف درگیری‌ها بین دو طرف دست از تلاش نخواهد کشید. همچنان حسن هاشمیان، تحلیلگر کارشناس جهان عرب اینجا در استودیو با ماست و آرش عزیزی، روزنامه‌نگار هم از نیویورک به ما پیوسته. آقای عزیزی، به نظر میاد که با توجه به این پیمان ابراهیم و روابط گرمی که اسرائیل داره با بسیاری از دولت‌های حاشیه خلیج فارس برقرار می‌کنه، موضوع فلسطینی ها کم و بیش اصلا از یادها رفته، اینطور نیست؟ بله، متاسفانه موضوع فلسطین به شدت به حاشیه رفته به چند دلیل. به این که در خود اسرائیل خب مدت‌ها در زمان آقای نتانیاهو سالها خب اصلا توجه بهش نمیشد. از اون طرف رهبری فلسطینی هم آقای عباس الان دیگه جوکی شده دیگه، سال 16 دوره 4 سالشه، یعنی کاملا خودش عملا جلوی انتخابات رو هم گرفت و مشروعیت دموکراتیک رو نداره. اما به نظر من نکته بسیار مهمی هستش که ما الان بالاخره برای اولین بار بعد از سالها نخست وزیر غیر راستگرا داریم در اسرائیل که آقای لاپید، که البته نخست وزیر موقت هست. اگر بتونه در انتخابات روز 1 نوامبر به پیروزی برسه اردوگاه لاپید که به هر حال بسیار دشوار هست، البته اون وقت شاید تحولی در زمینه فلسطینی بتونه صورت بگیره در چارچوب همین
حلقه صلح خاورمیانه و عربستان سعودی هم همیشه گفته که و تاکید کرده که مسئله فلسطین همچنان از اهمیت بالایی براش برخورداره. ولی بیش از حرف در عمل ما چیزی نمیبینیم. چه اهرامی وجود داره برای فلسطینی ها که بخوان موضوع دو دولت رو اصلا پیش ببرن؟ ببینید نهایتاً به نظر من یک فلسطینی ها سال هاست که خیلی اهرام ها رو از دست دادن. نهایتاً اتفاقی که میتونه بیفته این هستش که کسانی که در اسرائیل به منفعت ملی خودشون فکر میکنن. ببین اگر من امروز اسرائیلی هم بودم، از طرف منفعت ملی اسرائیل پایان این مسئله فلسطین و تشکیل بای راه حل دو دولتی به نظر من به منفعت ملی اسرائیل هست. اینو فقط من فکر نمی‌کنم، بسیاری در اسرائیل فکر میکنن این رو، حتی در سران نظامی اطلاعاتی و غیره هم، و در جریان چپ میانه مثل لاپید، مثل آقای بنی گانتز که وزیر دفاع و اینها، جهت کلیشون همین هست. حالا اگر این بیاد قرار بگیره از طرف یک فشاری از سوی عربستان سعودی، یعنی عربستان سعودی بیاد واقعا یک پیشنهاد تاریخی بده، همون پیشنهادی که ملک عبدالله سال 2002 داده که حل قضیه فلسطین و پایان این قضیه در واقع میتونه منجر بشه به عادی سازی کامل روابط اسرائیل و عربستان سعودی و بقیه جهان عرب، این میتونه مشکل گشا بشه. به هر حال البته بسیار متوجه هستم که این دیدنش سخته، ولی به نظر من تغییر رهبری در اسرائیل، چون ما بخاطر این نکته مهمیه دیگه، ما سالها آقای نتانیاهو رو داشتیم، بعدن که این دولت شکننده یک ساله رو داشتیم. اگر اردوگاه چپ میانه در اسرائیل بتونه به قدرت برسه، شاید بتونه ورق رو برگردونه در اینجا. آقای هاشمیان، آقای عزیزی گفتن دیدنش شاید سخت باشه، اما دیدن حتی روابط گرم امارات متحده عربی، بحرین و بسیاری دیگر از کشورهای حاشیه خلیج فارس با اسرائیل هم شاید تا همین چند سال پیش بسیار دشوار می‌نمود. خیلی ها شاید اون اعتباری رو که آقای ترامپ شایستش بود بهش ندادن برای این دستاورد مربوط به توافق ابراهیم، ولی بالاخره الان می‌بینیم نه تنها روابط برقرار شده، بلکه برخلاف مثلا مثل اردن خیلی هم گرم هست. فرودگاه دبی وقتی میرید هفته 14 بار داره از تل آویو مسافر میاد از اسرائیل به امارات متحده عربی. چقدر فکر می‌کنید الان با این شرایط جدید ممکنه اسرائیلی‌ها همونطور که آقای عزیزی گفت حتی برای منافع امنیتی خودشون هم که شده رضایت بدن که بالاخره برگردن به همین مرزهای 1967 و دو دولت رو بپذیرن؟ به هیچ وجه. من به هیچ وجه این شانس رو نمیدم. به هیچ وجه موضوع فلسطین و دولت فلسطین در این جریاناتی که الان داره مطرح میشه وارد نیست. در واقع اماراتی ها یک مکانیزم خیلی جالبی به کار بردن برای رابطه با اسرائیل. در حین اینکه روابطشون رو با اسرائیل گسترش دادن، در حین همون زمان روابطشون رو با جمهوری اسلامی گسترش دادن. یعنی در واقع اونجا اون رئیس شورای امنیت ملی امارات همزمان با روابطی که داشت شکل میگرفت با اسرائیل به تهران سفر کرد، با مقامات ایرانی دیدار کرد. اون سر و صدایی که جمهوری اسلامی علیه امارات در ابتدا میکرد دیگه ما شاهدش نبودیم. این مکانیزم رو سعودی ها نمیتونن به کار بگیرن، چون که سعودی ها الان یه بخش کارشون قطع با جمهوری اسلامی و مشکلات خیلی زیادی بر سر این مسئله هستش. منتها اسرائیل میتونه کارهای دیگه ای بکنه، همونطور که در این دوتا جزیره انجام، جزیره تیران و صنافیر، در واقع میتونه در مسئله امنیتی نظامی به سعودی ها کمک کنه، بخصوص در دریای سرخ و اون. ولی همین برقرار شدن روابط دیپلماتیک البته هنوز ریاض نداره با اسرائیل، ولی برقرار شدنش و میدونیم که حالا دیر و زود داره، ولی همه زمزمه ها حاکی از این هستش که عربستان هم حالا دی فاکتو کم و بیش اسرائیل رو پذیرفته. وقتی این اهرم ها رو دارن، وقتی سفیر امارات الان در تل آویو هست، اینها یا اهرم نمیده به دولت‌های عربی حاشیه خلیج فارس که فشار سیاسی بیارن به جای فقط اعتراض بدون نتیجه به اسرائیل تا شاید یک راه حلی پیدا بشه برای دو کشور؟ ببینید در روابط اسرائیل و کشورهای عربی، به خصوص کشورهای خلیجی، اونجا بایستی ما دسته‌بندی کنیم موضوعات رو. موضوعات خیلی بزرگ وجود داره، همون چیزی که شما اشاره کردین، بازگشت به مرز 67 که الان در اسرائیل قابل قبول نیست و اهرم بزرگی برای فشار به اسرائیل که این مسئله رو بپذیره وجود نداره. مهمترین اهرم آمریکاست که آمریکا از زمان ترامپ داره روابط رو عادی میکنه با این کشورها.
بنابراین اهرم چندانی برای فشار به اسرائیل که برگرده به مرزهای 67 وجود نداره. خود فلسطینی ها هم در داخل آچمزن. اون حماسی ها اگر بخوان تکون بخورن ترکیه نگهشون میداره. عباس اگر بخواد تکون بخوره سعودی ها و اماراتی ها نگهش میدارن. بنابراین اون وضعیتی که اینها بتونن دنبال یک اهرمی باشن که فشار بیارن، به غیر از اینکه از آمریکا التماس کنن، مثلا شما دیدار عباس و بایدن رو دیدین، بالاترین سقف خواسته عباس اینه که کنسولگری آمریکا در بیت المقدس شرقی باز بشه که این هنوز هم موافقت نشده. قبلا آقای جک سولیوان گفته که ممکنه موافقت بشه، بعد سخنگوی وزارت پنتاگون آمریکا گفت همچین چیزی وجود نداره. آقای بایدن در این مورد صحبتی نکرده. ببینید در این سطح جزئی با این موضوعات بسیار جزئی هنوز توافقی صورت نگرفته، حالا چه برسه موضوعات بازگشت به مرز 67. آقای آرش عزیزی خیلی کوتاه اگر بفرمایید، در همون دوران آقای ترامپ یک طرحی رو داماد آقای ترامپ مطرح کرده بود که همون مرز 67 ولی بسیار ابلغ، و یاد دارید بسیاری از نقاط مختلف فلسطین رو هم قرار بود اسرائیلی‌ها در اون توافق احتمالی به دست بگیرن. فکر می‌کنید چقدر ممکنه یک چیزی میان آن 1967 و طرحی که مثلا آقای ترامپ داده بود مورد پذیرش فلسطینی‌ها قرار بگیره، با توجه به اینکه همونطور که آقای هاشمیان گفت دیگه اهرم‌های زیادی الان در دست تشکیلات خودگردان نیست؟ ببینید ما اگه نگاه کنیم آقای اولمرت و عباس واقعا سر جزئیات خیلی کوچیکی با هم اختلاف داشتن. وقتی 67 میگیم 67 دیگه لزوما همون دقیق 67 نیست، چند درصد این ور اونور. اون طرح پنیر سوئیسی آقای ترامپ که واقعا جدی نبود، هیچ رهبری در فلسطین نمیتونست اون رو جدی بگیره. اما به نظر من اگر فلسطینی ها یک تغییر داشتن، آقای عباس بالاخره فوت میکنه دیگه، اگه یک تغییری داشته باشن، این رهبری داشته باشن که سعی کنه مشروعیت دموکراتیک داشته باشه و بره این شجاعت رو داشته باشه، شجاعتی که عرفات داشت به هر حال، و یک طرحی رو قبول بکنه و یک هولی بهش بده، اون وقت هولی هم از سوی جامعه اسرائیل میتونه صورت بگیره و پشتیبانی ازش در جامعه عرب هم در واقع در جامعه کشورهای عربی مثل عربستان سعودی، کشورهای قدرتمند عربی منطقه صورت بگیره. اون وقت میتونیم در واقع شاهد گشایشی باشیم. البته مسئله بسیار مهم، مسئله تراژیک و غم انگیز اینجا هستش که جمهوری اسلامی نقش بسیار منفی داره در سیاست فلسطین، با عملاً از گروه‌های حمایت میکنه که حرکات تروریستی میکنن، حرکات علیه اسرائیل میکنن، به هیچ وجه جهت صلح ندارن و متأسفانه درون خود جنبش فلسطینی هم سالها هر گونه به رسمیت شناختن اسرائیل، هر گونه اصلا قبول این که اسرائیل یک موجوداتی که وجود داره، شما هر چقدر از اون متنفر باشید قرار نیست از میان بره. به هر حال متاسفانه این واقعیت همیشه وجود نداشته، ولی زمانی که اون رهبر شجاع فلسطینی ظهور بکنه بعد از آقای عباس که بتونه واقعا هم مشاهد دموکراتیک داشته باشه و هم این واقع بینی، یک واقع بین داشته باشه نسبت به شرایط منطقه و نسبت به اسرائیل و بخواد در همسایگی با این کشور زندگی بکنه، اون وقت هست که میتونیم شاهد گشایش باشیم، ولی به هر حال کار بسیار دشوار است. ممنونم از شما آرش عزیزی، روزنامه‌نگار از نیویورک، و اینجا در استودیو هم حسن هاشمیان، تحلیلگر مسائل جهان عرب. بیننده 24 هستید و من فرداد فراسد از تلویزیون ایران اینترنشنال داریم سفر خاورمیانه‌ای رئیس جمهوری آمریکا به عربستان سعودی رو دنبال می‌کنیم. می‌دونید که چند ساعت پیش رئیس جمهوری آمریکا وارد فرودگاه جده شد و با حاکم مکه دیدار کرد که تصاویرش رو هم دارید می‌بینید و همینطور سفیر عربستان سعودی در واشنگتن دی سی هم از او استقبال کرد، برخلاف استقبال گرمتری که کمی پیشتر رئیس جمهوری آمریکا از نخست وزیر عراق آقای مصطفی کاظمی داشت. سوزان کیانپور، روزنامه‌نگار از جده به ما پیوسته. خانم کیانپور، به نظر میاد که اونطوری که خبرنگارا در جده دارن صحبت میکنن، بخش قابل توجهی از رسانه‌ها تمرکزشون روی بحث جمال خاشقچی بود، ولی پاسخ ولیعهد عربستان سعودی فقط پوزخند بود. بله، این سفر بسیار صحبت برانگیز بوده به خاطر همین این قتل جمال خاشقچی و الان تصاویری که دارن میگردن از موقعی که جو بایدن به اینجا رسیده و خوشامدگویی MBS و این مشتی که به هم دادن به جای دست، این در واقع توییتر همه دموکرات ها و در واقع جمهوری خواه همه با هر کدوم برای اهداف خاص خودشون اینها رو دارن بحث میکنن، چرا که در واقع این سفر اون چیزی که در واقع انجام داده به نظر میرسه که یک سیلی برای ایالات متحده و تولید کننده نفت باشه اینجا.
خانم کیانپور، انتظارهای زیادی بود در مورد احتمال شروع عادی شدن روابط عربستان سعودی و اسرائیل، حتی اگر به طور رسمی نمی بود، اما چیزی بیشتر از عادی شدن پروازهای اسرائیل به عربستان سعودی به نظر نمیاد که این ور اونور منتشر شده باشه. حتی من دیدم بسیاری از رسانه‌ها حرف از این می‌زدن که برای اولین بار هستش که رئیس جمهوری آمریکا از اسرائیل به عربستان میاد، که من و شما دیشب اتفاقا با هم حرف می‌زدیم، می‌دونیم که این اولین بار نیست و قبلا هم چنین اتفاقی صورت گرفته. کاملا درسته. رئیس جمهور بایدن اولین رئیس جمهوری نیست که از اسرائیل به اینجا اومده، و جورج بوش هم قبلا این کار رو کرده، دونالد ترامپ هم این کار رو کرده. اما خب یک سری تاریخ در اینجا وجود داره، یک سری مسائلی در اینجا وجود داره. به عنوان مثال این فضایی که باز کرده برای پروازهای اسرائیلی، قبلا این اتفاق نیفتاده بود. به هر حال این یک نوع پیشرفته، این خیلی تاریخی نیست بر اساس اون چیزی که باید می بود، ولی خب یک حرکتی شده در حال حاضر. خانم کیانپور، این دیدار در زمانی داره صورت میگیره که همه نگاه‌ها به احتمال احیای برجام و مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا هم دوخته شده. موقعی که آقای بایدن در اسرائیل بود، رهبران اسرائیلی به روشنی میگفتند که امید چندانی به احیای برجام ندارند و احیای برجام هم پاسخ فعالیت‌های هسته ایران نیست. آیا این چیزی هستش که سعودی‌ها هم دارن میگن یا نگاه اونها به بحث برجام متفاوته؟ رهبران دو تا کشور در زمینه برجام با هم یه اشتراکات زیادی دارن و فکر میکنن که اگر بخوان برگردن به همین معامله که انجام شده میتونه بدتر باشه، و چرا که در واقع داره به سمت پایان خودش میرسه. این در واقع این معامله که قبلا انجام شده، برجام داره به پایان خودش میرسه. اما به هر حال اینها به من گفتن، منابعی که در عربستان سعودی هستن به من گفتن که میخوان که تنش ها رو در این زمینه کمتر بکنن، میخوان که در واقع با ایران تنش زدایی بکنن. اگر ایران لازم باشه، اگر ایران قادر باشه که بتونه بعضی کارهایی رو که در منطقه انجام میده انجام نده، و همچنین مسئله موشکی رو اونها به عنوان یک سری تنش درست میکنن، این مسئله رو اینطوری میبینن و اونها میخوان که این تنش ها رو از بین ببرن و کمتر بکنن، و اونها نمیخوان که در واقع وارد یک جنگ بالقوه بشن با ایران. و در واقع بعضیا دارن میگن که در حال حاضر یک جنگی در حال حاضر در اتفاق هست، یک جنگ در سایه که بین ایران و کشور منطقه وجود داره. بعضیا میگن که ادعا میکنن که داره این جنگ از سایه داره بیرون میاد. ممنونم از شما. سوزان کیانپور، روزنامه‌نگار از جده، محل ملاقات رئیس جمهوری آمریکا و سران عربستان. همزمان با سفر جو بایدن به خاورمیانه، ایران اولین ناوها و زیردریایی‌هایی که امکان حمله پهپادهای نظامی دارن رو به نمایش گذاشته. ارتش جمهوری اسلامی گفته این شناورها قابلیت حمله پهپادهای رزمی، شناسایی و انهدامی رو دارن. همزمان ارتش ایران گفته که پهپادهای ایرانی در اقیانوس هند پرواز آزمایشی انجام دادن. جمهوری اسلامی میگه این پهپادها جنبه بازدارندگی دارن و در صورت اشتباه دشمن میتونن پاسخی پشیمان کننده بدن. راهبردی از پهپادها میتونه به صورت تصاعدی توان رزمی یک نیرو یا یک ارتش رو بالا ببره. برنامه پهپادی ایران مثل فعالیت موشکی از نگرانی‌های اخیر رقبای منطقه ایران در سالهای گذشته بوده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی از واشنگتن با ماست. ندیمی، شکی ندارم که این تصاویر رو دیدید. چه هست برداشت شما؟ چقدر حائز اهمیت هست آن چیزی که ایران رونمایی کرده؟ ببینید، استفاده از هواپیماهای بدون سرنشین چه برای شناسایی چه برای ماموریت انهدامی روی کشتی‌های جنگی و زیردریایی‌ها میتونه مؤثر باشه، از این نظر که عمق دید اونها و همینطور برد انهدامی اونها رو به طرز قابل توجهی افزایش میده. ولی در این مورد خاص من فکر میکنم تا یه حد قابل توجهی هدفهای تبلیغاتی داره دنبال میشه
به خاطر اینکه اون تصاویری که من دیدم و چیدن تعداد قابل توجهی از این هواپیما بدون سرنشین در انواع مختلف روی عرشه این ناوهای خیلی قدیمی نیروی دریایی که حتی توانایی پدافند از خودشون رو ندارن، به نظر من از نظر تکنیکی، از نظر تاکتیکی هیچ توجیه قابل توجهی نداره و به نظر من در راستای همون رونمایی از شهر یا پایگاه زیرزمینی پهپادی ارتش در خرداد ماه گذشته هستش که به نظر من یکی از تونل های سپاه پاسداران رو قرض گرفته بودن و تعدادی پهپاد اونجا چیده بودن، در حالی که کاربرد عملیاتی قابل توجهی اون تونل ها نمیتونسته داشته باشه. و در این مورد هم من فکر میکنم هر چند که از نظر تئوریک میتونه مؤثر باشه پرتاب درون هایی که مواد منفجره هم میکنن، 1000 کیلومتر هم برد داشته باشن، ولی خود این پلتفرم ها، خود این سکوهای پرتابی، اینها در نهایت خیلی آسیب پذیر هستن در مقابل حملات انتقامی و خیلی سریع میتونن اونا رو غرق بکنن. من فکر میکنم اگه اینا دنبال موشک‌های کروز میرفتن منطقی تر بود تا اینکه به این شکل این تعداد قابل توجه زیادی از درون ها رو روی این سکوها، روی این ناوها مستقر بکنن. چون اگر هدفهای شناسایی دنبال میکنن، من فکر میکنم هر چند که ممکنه با راکت‌های کوچکی اینا رو بتونن از روی فضای کوچیک پرتاب بکنن، ولی ریکاور کردنش به اصطلاح و پس گرفتنشون به نظر من کار آسونی نخواهد. این زیردریایی ها چی آقای ندیمی؟ بله، این زیردریایی هم همونطور که در تصاویر من دیدم، برای اینکه بتونن این درون ها رو پرتاب بکنن باید روی آب، یعنی برخلاف فناوری هایی که در کشورهای پیشرفته هستش و از اون لوله های پرتاب اژدر استفاده میکنن برای پرتاب کردن این هواپیما بدون سرنشین، در نتیجه زیردریایی میتونه زیر آب باقی بمونه و کاملا ناپیدا باشه. در این مورد اینا باید بیان روی آب و این درون ها رو از روی سطح آب پرتاب بکنن، در نتیجه موقعیتشون رو کاملا میتونن مجبورن جوری افشا بکنن. به خاطر همین من فکر میکنم بیشتر این یک اقدام عجولانه‌ای بوده برای در راستای تبلیغات، بعد استفاده از این جوی که الان به وجود اومده در مورد درون های ایران. و خیلی کوتاه اگر بفرمایید، به نظر میاد که پهپادها داره به یه بخش قابل توجه از دکترین نظامی ایران تبدیل میشن. بله، واقعا همینطور هست. من در ابتدا هم گفتم که از نظر تئوریک میتونه واقعا توانایی جمهوری اسلامی رو در اعمال قدرت در بردهای بیشتر اضافه بکنه، حالا چه از روی زمین پرتاب بشه چه از روی دریا، و میتونه با هزینه به نسبت کمی این تاثیر روی اهدافش در بردهای زیاد بذاره، به خاطر اینکه مسیرهای خیلی غیر قابل پیش بینی رو میتونه در پیش بگیره و پرتابشون برخلاف موشک قابل تشخیص به وسیله ماهواره است. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی از واشنگتن با ما. بیننده برنامه 24 بودیم. ممنون از همراهیتون. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب و سایت ایران اینترنشنال هم ببینید. برنامه رو با تصاویری زنده از لاس وگاس در نوادا به پایان میبریم.